Bismillahirrahmanirrahim. Welcome back, dear students, to the second part of business finance. In previous lecture, we discussed short-term finance and two sources of short-term finance. So now let's move on to the third source of short-term finance. The third source of short-term finance is installment credit. This is also called consumer credit, like before we studied. Sometimes the business purchases goods on installments. The positions of the goods is taken, but the payment is made in installments over a specified period of time. The business by not paying the full price is able to get some funds to meet the short-term needs. The business, it is kind of financial assistance provided by the business. All installment credit چیه میگن؟ شاگردان installment قسطوار میگن. ایرا قسط قرض هم برش گفته میتونیم. حالان که این یک نوع short term finance است که در این یک کاستومر از سپلایر یا کسایی که تولید را جور میکنه یا پرودیوسر یک چیزا را اجناس را یا مواد را میخره، بعد از او باز پیسه را در قسطوار برش میپردازه که این هم یک نوع installment یک نوع short term finance است که ما میگیم installment credit، که در این تولید خریده میشه، مواد خریده میشه، بعدا پیسهش قسطوار پرداخته میشه. بازی در بین سپلایر و کاستومر یک نوع توافق نامه است که چه قسمی در چند قسط باید پرداخته شوه، این مربوطی باز تجارت ها میشه، اونها میشن. بعد ما میگیم که bank overdraft, the fourth type. Bank overdraft is the best known and the most popular source of raising short-term funds. An overdraft is an agreement with the bank by which the customer may draw more than his deposit in current account up to the certain limit and for a specified period. Interest is charged daily on the outstanding amount. The overdraft facility is given against the security of the asset. بانک اووردرافت ما میگیم که از بانک اضافی پیسه کشیدن. مثلا شما در بانک $200 یعنی یا 5 لک افغانی سرمایه دارین. شما با پیسه نیاز داشتین. بازی اینجا که است یک نوع اکاونت هستن که اونجا میتونن که شما اووردرافت کنین، اضافی پیسه بکشین. درسته؟ مثلا شما 5 لک افغانی در اکاونتتان، در حسابتان دارین، شما به زیاد پیسه به 6 لک افغانی نیاز دارین. میرین 5 لک افغانی خواست خودتان است او را میکشین، درا میکنین، ویدرا میکنین، بعدن که 1 لک افغانی که اضافی میشه او را از بانک اووردرافت میکنین. اووردرافت یعنی اضافی میگیرین. یاد داشته باشیم که سرزی که چارج یعنی اینترست میاد در 1 لک افغانی که شما اضافی از بانک کشیدین، سرزی که است چی میاد؟ چارج مطلب از است که سرزی اینترست میاد. اینترستش یعنی سود میاد، بانک استان سود میگیره بس outstanding money. این کس یک نوع فسیلیتی و این چه وقت برتان میده؟ ایتون نیست که به هر اکاونت نه. این اووردرافت کس این فسیلیتی، این سهولتی که برتان یک بانک مهیا میسازه در ضد اسستتان میشه. یعنی اینجا باید شما اسستتان یعنی بلدینگتان، ماشینریتان، این همه چیزها باید درون باشه، قواله و یا چیزا که در بانک باشه، بعد از او با شما این اووردرافت فسیلیتی میده. اگر این نباشن شما را به اووردرافت یعنی بانک اووردرافت فسیلیتی نمیدهد. Okay, I hope you understood. Cash credit. It's the most favorite method of short-term borrowing by the industrial and commercial concerns. The bank allows business unit to borrow money up to a certain limit by pledging the goods with it. The goods are released in full or in parts on getting payment. The interest is charged on the amount of money actually withdrawn and not on the entire amount of the sanctioned loan. CASA credits borrowing on a comparatively long term and regular basis. کش کردیت که از این معناست که شما کش کردیت میگیرین، نقد پیسه برش میگیرین. معمولا در بانک از بانکی گرفته میشه که you not borrow to bank money up to the، یعنی از بانکی گرفته میشه یا از دیگه اینستیتوشن گرفته میشه، مؤسسات مالی که قرض فراهم میسازه با تجارت ها، از اونها گرفته میشه. you not borrowing money up to a certain limit by pledging goods with it. و با یک مدت خاص که باز تعهد میکنن که goods که میخریم یا تعهد میکنه که در این وقت برای این وقت ما میخوام که پیسه تان بگیرم، کردیت بگیرم و میخوام که اجناس بخرم. بعد از اینکه the goods are released in full or in parts on getting payment. مثلا
این وقت میشه که یگان وقت تو میشه که شما اجناس میخرین باز برای پرداختن این اجناس پیسه که تا نباشد شما باز کار میکنین میرین از بانک کش کردیت میگیرین مستقیما کش کردیت میگیرین و بانک به بانک شما تعهد میکنین که بعد از اینکه اجناس ما خلاص شد اجناس ما به دست ما آوردم و پیسه شما را پس میپردازم. در این حالت باز ما میگیم کش کردیت که از بانک های از دیگر اینستیتوت ها گرفته میشه به خاطر اجناسی که شما میخواین بخرین یا به دست خود بیارین و کارشون وعده میکنین که بعد از اینکه ما اجناس خود به دست آوردم یا اجناس خود به فروش رساندم میتونم که کردیتش یعنی پیسه شما را باز بپردازم. discounting of bills این موضوع کمی برای دیسکاونتینگ آف بیل باید با بیل آف اکسچنج را بخوانیم چون اینها را با شما در بزنس فایننس که در سمسترهای بعدی شما میخوانین میتونین که خوب بفهمین سرشون. خب باز ما یک مختصر تشریح میکنیم. banks may give a short term credit to its trusted customers. بانک میگه شاید سر trusted customer مشتریایی که سرش زیاد اعتبار باور داره برزونا کردیت بدهد پیسه قرض بدهد by discounting their bills برای دیسکاونت کردن بیل. bills of exchange چیست ایرا ما شما پاسانتر میریم the word file را میخوانیم. The bank purchases bank is میخره the bill of exchange and credits the customer's account with the amount و کس کردیت میکنه amount account حسابی کستومر را قطعی مقدار بیل less than discount با کم در تخفیف میگیره. the bank gets back the pay money on the maturity dates. این پیسه که هستم این بانک است بس پیسه را در maturity date وقتی که maturity date میگه تاریخی که شما باید پیسه را پردازین نوشته باشه اونجا پس میگیره. خوش آقایان عزیز به خاطر فهمیدن از این discount of bills ما بیل اف اکسچنج را میخوانیم یا اکسچنج آف بیلز. این موضوع ما شماست زیاد دقیق نمیریم. بیلز آف اکسچنج یا اکسچنج بیل میخوانیم. so let's go here. بیلز آف اکسچنج چی را میگن؟ بیلز آف اکسچنج what do you call bills? what is bill of exchange؟ مثلا A که است buyer است. suppose A is what? A is a buyer and B که است seller است. B seller است. در این بسیار مختصر ما میخوانیم به تفصیل نمیریم. بایر میخواد که از سلر یک چیز بخره اما قطعشان پیسه نیست right short term finance میکنه که 90 days می باشه 3 ماه باشه 2 ماه باشه مربوط به توافقنامه از این دو تا است که less than 1 year باید باشه. اما سلر برش میگه که درسته ما به شما اجناس خودم میدهم گودز خودم میدهم به یک شرط که تو به ما بیل را ساین کنی بیل آف اکسچنج را ساین کنی تو توافق بابا بکنی یعنی تو با ما این بیل را اندورس کنی که اگر به خاص مدت که ما با شما پیسه را میپردازم درست ابسوری اجناس خود با شما میدهم اگر شما با ما اینجا بیل آف اکسچنج را امضا کنین یک بیل را امضا کنین که در این وقت میچورتی دیتش است اگر شما ما در این وقت میخواهم برتن پیسه بپردازم. مثلا ساده بایر که است از سلر که است اجناس خرید درست برش گفت که بعد از 3 ماه after 3 months بعد از 3 ماه ما برتان پیسه را میپردازم و این که است در چی میشه بیل آف اکسچنج یک بیل آف توافقنامه میسازه و بر بایر میگه که بعد از 3 ماه ما پیسه که تو بر ما تولید فروختی ایرا برتان تادیه میکنم یا میپردازم. خلاص ایرا میگن بیل آف اکسچنج که از توسط سلر جور میشه بایر اکسپت میکنه و اجناس خود سرش فروش میرسانه. حالی وقتی که این چیزا صورت گرفت discount of bills of exchange چی است؟ حالی موضوع ما شما discounting of bill است. این چی است؟ what is this now؟ bill of exchange اگه فهمیده باشین انشاءالله سرزیم میفهمین. discount رو میفهمین که تخفیف را میگن. حالی اینجا خب مدت 3 ماه شد بایر گفت با اثر سلر بایر گفت که ما بعد از 3 ماه یا از 3 ماه بعد از 3 ماه ما برتون پیسه که تو با ما اجناس فروختی مبادل پیسه که ما برتون بعد از 3 ماه میپردازم. اما این ورکینگ کپیتال است رایت. یک دفعه با سلر که است با پیسه نیاز پیدا شد حالا این فایننس از کجا کنه؟ وقتی که به سلر پیسه نیاز پیدا شدی خب بیل آف اکسچنج داره کتی خود پیسه پیدا شد این میره به بانک. به کی میره؟ سل میره به بانک میگه که ما میخواهم
این بیل آف اکسچنج سر تو بفروشم، یعنی پیسه که اینجا است تو با ما بپرداز. این خود اینجا خود 3 ماه مدت است، اما بعد از 1 ماه که سپری شد سیلر با پیسه نیاز پیدا کرد، این مستقیما میره از بانک پیسه میخواه و این بیل که کتی خود داره این را برزی میگه که ما این بیل را به شما میدهم اما در بدلش تو ما پیسه بدیم. Suppose چقدر پیسه است؟ How many money? For example, think that there are 5 lakhs. 5 लाख است یا 500,000 است، right? 5 lakhs است. اولی 5 लाख افغانی به سیلر نیاز پیدا شد. در بیل اف اکسچنج 5 लाख افغانی قرض نوشته شده است که بایر باید بپردازد. این خود چی شد؟ ولی بایر ما شما چی گفتم؟ سوری سیلر ما شما چی میگیم؟ سیلر ویکان کردیتر ای قرض داشت یا ایرا ما شما دراور هم میگیم. ای بیل اف اکسچنج از کی میگیره؟ از او. ایرا وی آلسو کال دت دراور. ایرا ما شما دراور هم میگیم. و بایر ل چی گفتم میتونه؟ what do you call بایر؟ بایر کی است؟ دیتر است. دیتر و همچنان این دراوی هم گفته میتونیم. we also call that دراوی. چرا برش دراوی گفته میتونیم؟ که باید پیسه را به سیلر بپردازه. ولی این خب میتونه که بیل اف اکسچنج به بانک بون به سمت مثالی که ما قبلا شروع کرده بودیم 5 लाख افغانی در بیل اف اکسچنج است، سیلر که است و پیسه نیاز پیدا شد برایشان پیش از اینکه 3 ماه پورا شوه میره به بانک میگه که ما این بیل اف اکسچنج براتون میدهم میفروشم تو بر ما پیسه بدی 5 लाख افغانی. حالا این جگه اینجا است دیسکانت برای چرا میگه؟ به خاطر که بانک است برزی به سیلر باکی با سیلر کسی که میفروشه با فروشنده 5 लाख افغانی ای خو قیمت بیل اف اکسچنج 5 लाख است اما ای برش 5 लाख افغانی نمیده. ولی این سیلر میآید بانک را البته ای بیل اف اکسچنج برزی میده و برزو میگه که بیل اف اکسچنج پیسه 5 लाख افغانی که تو باید از بایر بگیری، درسته؟ اما ما بایر 3 ماه بعد به تو پیسه میده اما ما حالی پیسه نیاز دارم. سو ای بیل اف اکسچنج برزی میفروشه با قیمت ارزان و بایر که بعد از 3 ماه بانک از بایر پیسه که برش پرداخته شده است میگیره. سو ولی بانک چی میکنه؟ Now what does bank do? برای 5 लाख افغانی نمیده، درسته؟ برای 5 लाख افغانی نمیده دیسکاونت، but دیسکاونت برش از بیل اف اکسچنج را میخره. چون تو برش میگه که ما با سرشان یا 20,000 یا 10 یا 20,000 رایت یا دیگه این که 10,000 کم میدم بردان. این اینترست ما است میخوان. این 3 ماه که در 3 ماه که کدام اینترست سر 5 लाख افغانی میآید سر سیلر میندازه. او را از او قطع میکنه. مثلا اگه 20,000 شد بعد از این کیس باز چقدر برش میپردازه؟ 4,80,000 480,000 را برزی میپردازه میگیره ازشان 480,000. سو ولی 4,80,000 بر سیلر میپردازه. بعد از اینکه 3 ماه پورا شد دیسکاونت نمیشد که مکمل پیسه را در بیل اف اکسچنج که نوشته شده است سیلر به سیلر بانک نمیپردازه. سود خود میگیره چقدر که باشه در 3 ماه چقدر که سود میاره میگیره ازشان 4,80,000 برش میپردازه. بعد از اینکه 3 ماه پورا شد باز بانک میآید از بایر بیل اف اکسچنج بر بایر نشان میده و 5 लाख افغانی را از دست ازشان میگیره. این یک نوع فایننس به خاطر است که برزی در 3 ماه پورا نشده بود در 2 ماه 1 ماه بعد پیسه نیاز پیدا شد و ای آمد یک بیل اف اکسچنج در بانک فروخت، بانک برش در دیسکاونت گرفت 5 लाख افغانی برش مکمل نداد سود خود گرفت و 480,000 را برش با بانک با سیلر داد و بعد از 3 ماه آمد و از بایر بیل اف اکسچنج را نشان داد و او ازش 5 लाख افغانی را گرفت. اینا میگن discount of bills. Right? I hope you understood this one. امیدوارم هستم که فهمیده باشین. خب against bill of lading. Against what? Against bill of lading. او هم مثل کتزور ربط داره. Lading اصلا چی را میگن؟ What is called lading? Well, what is bill of lading? Bill of lading چی را میگن؟ So bill of lading is a list of goods being carried especially on a ship. What? Bill of lading که است what is it? It's a list یک لیستی اجناس هستند که توسط یک کشتی به دیگر کشور روان میشه. This is so bill of lading is a receipt issued by a shipping company. Bill of lading که یک رسید است issued که صادر میشه by a shipping company با کمپانی که ما شما bill of lading بارنامه هم گفتم میتونیم شما عزیز بارنامه که توسط کمپانی
باری صادر میشه for goods با اجناس to be transferred from the seller to the purchasers که توسط که از فروشنده به خرید کسی که خرید میکنه بر زور روان میشه. The seller can get short-term loan from the bank by presenting the bill of lading as a security of the loan. حالا بسیار ساده تشریح میکنیم. bill of lading در اون مقدار پیسه نوشته شده است که شپینگ توسط شپینگ کمپانی سلر و پرچیسر اجناس تولید میشه، این نوشته باشه. حالا چی میکنه سلر چی میکنه کاتش خب bill of lading است این میبره به بانک میگه که ما با یک قدر پیسه نیاز دارم، تو ایره در ضمانت خود بگی و به ما پیسه که من نیاز دارم مورا مثل از سکیوریتی اف د لون بده به ما. بلا بانک چی میکنه ازش بل اف لیدینگ را ازش میگیره و برش پیسه که چقدر اونجا نوشته شده از او کم برزو با کمپانی با سلر میپردازه که اینم یک نوع شورت ترم فایننس است. Let's talk about the medium term finance. مالی میان مدت ما شما میگیم. So it's a medium term finance. So it's a medium term finance. Medium term capital or finance is required for investment in business for a medium period, which normally ranges from 1 to 5 years. Medium term که است این قرضه را فایننس را میگه که از 1 سال تا 5 سال پیش میشه. medium term investment است به خاطر ازی با ضرورت داریم right از 1 تا 5 سال باشه. این medium term finance میگیم. قرض باشه دیگه چیز. medium term finance که است what's the purpose of medium term finance? So we can say that the purpose of medium-term finance, the medium-term funds are required generally for the repair and modernization of machinery, renovation of the building, adoption of new methods of production, carrying advertisement campaign on large scale, newspapers, television, etc. So for that we have this medium-term capital, right? So Shogodon is medium-term capital. What do you call what's medium-term capital? So we also say that this will be the medium-term capital will be considered for two reasons. One, long-term capital is not available, and secondly, when deferred revenue expenditure write-off period is there to 5 years. So financing for a period of medium term is between 3 to 5 years. So preferred shares, bonds, lease finances, etc. comes under the medium term finances. So medium term loans are more conservative than long-term investments, but involves more risk in short term. It often looks for balance between risk and return. شغلان جیسی medium term finance که به خاطر پرداختن مثلا شما ماشینری رو نو میکنین یا بیلدینگ تان رنگ میکنین یا دیگه تغییرات بیلدینگ خود میارین و با پیسه نیاز دارین، در این وقت در این حالات یا کمپین میکنین، ادورتایزمنت میکنین یا متد اف پروداکشن تغییر میکنین، در این حالات شما با medium term finance نیاز دارین که از 3 تا 5 سال دوام کنه. میتونه medium term finance we call that medium term finance. sources از کجا میتونیم که medium term finance را به دست بیاریم؟ So where can you find this medium terms of finance? Let's discuss this medium terms of finance. We will discuss this. So first we have commercial banks, debentures, loans from specialized credit and institutions. Let's study first commercial banks. Commercial banks are now the most important source of providing medium-term loans. Loans are generally given against some security of asset. Generally, the loan is okay. Commercial banks چی هستند؟ commercial bank بانک‌های تجارتی هستند یا تجاری هستند. اینها چی میکنن؟ asset بر ضمانت میگیرن، security of asset را میگیره و برش پیسه بپردازه و در زو باز interest میآید. یعنی short term finance که است توسط commercial bank بر business میدهند و چقدر که اونا اصول دارن چی است مشکلات البته سود است اون ازش میگیره توسط بانک برش medium term finance ایجاد میکنه. یعنی we say that the commercial banks are now the most important source of providing medium-term loans. Loans are generally given, right? So he can withdraw the whole amount once in installments. The traditional banks were mainly concentrating providing short-term loans. Nowadays, the term loans exceeding 1 year are provided by banks. قبلا مثل installments بوده, right? installment میتونه که کلی پیسه رو یک دفعه بده. یعنی بساده از بانک میرن پیسه میگیره و پیش میبره. این medium term finance است.
Debentures. Now, before we start talking about debenture term medium finance, so let's talk about what's debenture. You will study debenture inshallah in finance, right? Debenture shuma میخوانید inshallah the finance. So what's debenture? So debentures, a company may raise a part of medium term capital by issuing debentures. یک تجارت میتونه کمپانی میتونه که medium term finance را به دست بیاره با صادر کردن debentures. What's debenture? Debenture چیست؟ Debenture is an official document produced by a company showing how much interest it will pay on loan. debenture که است یک سندی رسمی است که توسط کمپانی صادر میشه که در اون نوشته باشه که چقدر سود بزنس یا این کمپانی خواهد پرداخت سر قرض. مثلا شما debenture خریدین با 5 لک، آره سر 5 لک سر یک debenture چقدر قرض میده ایره نوشته می باشه در او کاغذ در او سند، ایره میگن debentures. و تجارت میتونه که debentures را ایشو کنه به مردم به دبنچر خود بخره، دبنچر از کمپانی را بخره که تا با کمپانی پیسه بیاید. The terms and conditions of loan are written on the back of the debenture. یکی از قواعد و اصول، شرایط و اصول قرضه توسط کمپانی که ایجاد میشه صادر میشه در داکومنت در دبنچر back of the document the back of the debenture نوشته باشه. Under Islamic modes of finance, the Islamic finance guess that debentures have been replaced by term finance certificate. یکی است در Islamic countries که Islamic modes of finance که است debenture قبول نمیکنه به خاطر که قرض و سود است و سود در اسلام حرام است. اینها که است TFC یعنی term finance certificates ایشو میکنه که تو ایشو میکنه. انشالله شما وقتی که modes of finance را میخواندین باز میتونین که این موضوع را در سوال بپرسین و پیش برین. Loans from specialized credit or institutions. Medium-term loans are also provided to the bank concerned by specialized credit institutions like PIA, PIC, IC, IDPB, ICP, NDFC, EPI, EPE, BEL, or etc. So medium specialized ادارات هستند، خاص اداره هستند که اینها که از قرض با تجارت ها میدهد، یعنی قرض را فراهم میسازه. این میدیم ترم فایننس هست که اینها که هستن این ارگانیزیشن هستن پی سی پی، میتونن که اینها را گوگل کنید. you can google these things. اینها که هستن چی هستن؟ specialized credit institution هستن. اینها هم میدیم ترم لون به کی داده میتونن؟ میدیم ترم لون به تجارت ایشو میکنه. So this was all about medium term loans. Now let's talk about long term finance. حالا بیایم long-term finance را میخوانیم. Long-term finance refers to the funds which are required for investment in business for a period exceeding 5 years. It's also named as a long-term capital or fixed capital. شاگردان عزیز long-term finance از اسمش معلوم است که long-term finance که تجارت که به investment کلان نیاز داره و به خاطر اون باید long-term finance قرض بگیره از کجا جایی پیدا کنه که یکی از 5 سال پیش میره، یعنی از 5 سال شروع میشه دیگه معلوم نیست که چقدر خوب، باز هم از 5 سال اون طرف میره، یعنی از 5 سال شروع میشه و پیش میره. So اینها را لانگ ترم کپیتال و فیکس کپیتال هم گفته میتونیم، مثل به خریدن بیلدینگ یا به خریدن ماشین های کلان. برای این چیزا ما با لانگ ترم فایننس نیاز داریم. So like long term finance, it's provided for a period of more than 10 years, like more than 10 years and more than 5 years. Long term finance is also called fixed capital finance, as I said here, or it's like equity capital, preference capital, debentures, term loans, retained earnings comes under the long term finance. So the main purpose of getting these kinds of finance is to carry out the business in expansionary scale from which greater economic benefits are expected to arise. So what's the purpose of long-term finance? So as I said that long-term finance is start from 5 years and some more than 10 years, like something like that. Okay, so long-term finance. So long-term capital is mostly required for a purchase of fixed assets such as
So we see برای fixed asset که ما long term finance نیاز داریم که long term finance fixed asset یعنی بخاطر خریدن buildings, machinery. So in modernization and expansion of business, the amount of long term finance varies with the nature of business, size of business, nature of the product manufactured, the number of goods produced, the method of productions, etc. So گفتن عزیز به خاطر فیکس کپیتال یعنی بیلدینگ مشینری و همچنان دیگه مدرنایزیشن اکسپنشن اف بزنس که از ما با لانگ ترم فایننس نیاز داریم. ولی لانگ ترم فایننس رو ما از کجا کنیم؟ Where can you find this long term finance? First we have source of long term finance, equity shares. ما شما داریم شاگردان عزیز